شرکت ریپل لابز مدت زیادیه که با کمیسیون SEC در مجادله قانونیه و حالا به نظر میرسه که قانونگذار دولتی در این جنگ حقوقی برتری داره. البته ریپل در ماهای اخیر چند برد کوچیک در پرونده داشته و تونسته بود خلاف ادعای SEC مبنی بر اوراق بهادار بودن توکن XRP رو تا حدودی ثابت کنه. با این وجود، ممکنه این برتری‌های کوچیک با گزارش کاخ سفید که در ماهای آینده منتشر خواهد شد، از بین برن. ۳۶۹ عزیز سلام، خوش اومدید به یه ویدیوی جذاب دیگه. امروز قصد داریم به چالشی جدید برای رشد قیمت ریپل بپردازیم. پس حتما تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. لطفاً ویدیو رو لایک و چنلمون رو سابسکرایب کنید و با لمس زنگوله از آپلود ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. درگیری‌های پایان ناپذیر ریپل و سازمان SEC. به گزارش وبسایت ZY کریپتو، خبرنگار فاکس ژورنالیست چارلز گاسپارینو و الینور ترت در توییتی اعلام کرده که منابع نزدیک اون در کمیسیون SEC معتقدند که گزارش آینده کاخ سفید میتونه XRP رو به عنوان اوراق بهادار معرفی کنه. این منابع مدعی شدن که احتمالاً SEC تمام تلاششو میکنه تا اعلام حکم نهایی دادگاه تا تابستون امسال به تعویق بیفته و تا اون زمان گزارش کریپتو کاخ سفید هم منتشر بشه. با اینکه جزئیات این گزارش نامشخصه، ولی بازار کریپتو منتظر یه حکم اجرایی از طرف کاخ سفید در ماه آینده است. ماه گذشته دولت تحت رهبری بایدن برنامه‌هاش رو برای تصویب یه حکم اجرایی برای کریپتو به عنوان یه موضوع امنیت ملی فاش کرد. این خبر جدید باعث ایجاد شک و شبهه زیادی در جامعه XRP شده. اعضای این جامعه که با دقت زیادی این پرونده رو زیر نظر گرفتن، میخوان بدونن که چطور ممکنه یه حکم اجرایی مسیر یه پرونده قضایی رو تغییر بده. مایکی بیفرش، یکی از یوتیوبرهای حامی ریپل، اظهار داشته که به خاطر نظارت و بررسی 3 اداره دولتی، یه حکم اجرایی نمیتونه تأثیر زیادی روی حکم دادگاه بذاره. XRP در بحبوحه تحولات دعوای حقوقی ریپل مثبت میشه. جدا از عوامل افزایشی روی زنجیره، XRP به تحولات امیدوارکننده ریپل در نزاع تلخ دادگاه با کمیسیون بورس و اوراق بهادار ایالات متحده واکنش نشون داده. SEC ریپل رو به نقض عمدی قوانین فدرال با فروش XRP در فروش اوراق بهادار ثبت نشده از سال 2013 متهم کرده بود. همونطور که ZY کریپتو قبلا گزارش داد، استوارت آلدروتی، مشاور عمومی ریپل، اظهار داشت که یه شرکت جهانی ناشناخته در نهایت در سال 2012 به این نتیجه رسید که توکن‌های XRP این شرکت اوراق بهادار نیستند. طرفداران XRP حالا از ایلان ماسک، مدیرعامل تسلا و SpaceX میخوان تا با تلاش‌های ناظر اوراق بهادار برای طبقه بندی ششمین ارز دیجیتال بزرگ به عنوان یک امنیت به نیروهای خود بپیونده.
بررسی شاخصهای سوشال رمز ارز XRP. شاخص فعالیت اجتماعی این پروژه طی یک ماه اخیر صعودی بوده و تونست از مقدار میانگین خودش بالاتر بره و سقف قبلی خودش رو رد کنه، اما بلافاصله این فعالیت اجتماعی رو از دست داد. شاخص تعامل اجتماعی هم کمی رشد داشته و بالاتر از مقدار میانگین خودش قرار گرفت، اما نتونست به سطوح بالاتری از تعامل اجتماعی برسه و حمایت اجتماعیش رو از دست داد. در حال حاضر هر دوی این شاخص‌ها دارای مومنتوم منفی هستند و بخشی از حمایت اجتماعی خودشون رو از دست دادن. در هفته‌های اخیر حواشی و اخبار پیرامون پرونده قضایی بین SEC و ریپل مورد توجه جامعه کریپتو قرار گرفته. برای چندین طرحی که از سوی هر دو طرف ارائه شده، حکم‌هایی صادر شده. جدیدترین طرحی که دادگاه اون رو رد کرد، پیشنهاد ریپل برای عدم افشای اسنادی خاص برای عموم مردم بود. دادگاه حکم کرد اسنادی که حاوی ارتباط مدیران اجرایی ریپل با شرکت‌های شخص ثالث بوده، به صورت عمومی منتشر بشه. ریپل اما در برابر این فشارهای حقوقی انعطاف پذیری زیادی نشون داده. ماه گذشته این شرکت فناوری مالی اعلام کرد که شروع به بازخرید سهامی کرده که از دوره سوم جذب سرمایه آغاز شده از سال 2019 متوقف شده بود. با این بازخرید 200 میلیون دلاری ارزش شرکت ریپل به 15 میلیارد دلار خواهد رسید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و یادتون باشه که حتما ویدیو رو لایک کنید. توی کامنت ها برامون بنویسید به نظر شما ریپل بالاخره میتونه در این درگیری ها برنده بشه؟ شما فکر میکنید ریپل رشد میکنه یا با وجود مشکلاتی که درگیرشه بازم ریزش داره؟ در آخر فراموش نکنید به چنلمون سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم روشن کنید. تا یه ویدیوی جذاب دیگه، خدا نگهدار.